بعد از اینکه تمام خاموت‌ها رو بستیم باید تو نقشه نکته دیگه هم دقت کنیم، اینکه آیا اون تیری که ما خاموتشو بستیم سنجاقی هم داره یا نه. این آرماتوری که اینجا میبینید سنجاقیه، یعنی این آرماتور خاموته و این آرماتور اینجا بهش میگن آرماتور سنجاقی. این آرماتور از یک سم باید خم 135 درجه بخوره، از یک سم باید خم 90 درجه بخوره. تو بعضی تیرها ما آرماتور سنجاقی داریم، مثلا اینجا تو این تیر نداریم ولی تو این یکی تیر ما آرماتور سنجاقی داریم. پس ببین آرماتورهای سنجاقی هم از قبل برش بدیم، خمش رو انجام بدیم و بعد از اجرای خاموت ها بریم سراغ اجرای آرماتورهای سنجاقی. الان تو این تیر اگه دقت کنید این وسط میبینید آرماتورهای سنجاقی اجرا شده. آرماتورهای سنجاقی ارتفاعشون دقیقاً به اندازه ارتفاع خاموته، یک سمتش خم 135 درجه خورده و یک سمتش هم خم 90 درجه خورده. توی آرماتور بندی تیرها باید دقت کنیم فاصله آرماتورها به همدیگه یه فاصله منظم و مشخصی باشه. یه نکته مهمی که موقع اجرای سنجاقی با بهش دقت کنید اینه که قلاب سنجاقی پشت آرماتور طولی تیر قرار میگیره، نه اینکه ما بیایم این قلاب ها رو بندازیم دور قلاب خاموت، چون تو بعضی از پروژه ها به اشتباه میان قلاب سنجاقی ها رو دور قلاب خاموت تیر یا خاموت ستون میندازن که این اشتباهه. قلاب حتما باید آرماتور طولی تیر یا ستون رو در بر بگیره. بعد از اینکه تیرها رو روی کفی خوابوندیم باید بریم سراغ آویز تیر. آویز تیر چیه؟ اگه به عکس این پروژه که بهتون ریزی سقف انجام شد دقت کنید، این قسمت پایین تیر که از زیر سقف آویزون میمونه بهش میگن آویز تیر. اگه اینجا دقت کنید که ما سقف نداریم و وایده، ارتفاع تیر کاملا مشخصه. بعد که میاد اینجا چون سقف اجرا میشه اون ارتفاع سقف از ارتفاع تیر کم میشه، مازاد ارتفاع تیر که از پایین سقف آویزونه در اصطلاح کارگاه بهش میگن آویز تیر. حالا ببینید توی نقشه ابتدا این آویز تیرها رو محاسبه کنیم و بعد ببینیم قالب بندیش رو به چه صورتی میتونیم انجام بدیم. توی نقشه توی برگه جزئیات سقف اگه اینجا دقت کنیم ارتفاع سقف ما داده 25 سانت ارتفاع خود تیرچه و فومشه و 5 سانت هم بتون روشه، یعنی جمعاً ارتفاع سقف ما میشه 30 سانت. پس ما تا اینجا میدونیم که ارتفاع سقف ما چقدره. معمولا هم توی نقشه برای سقف‌های تیرچه این قسمت که ارتفاع فوم و تیرچه هست یا 20 یا 25 و این قسمت 5 سانت هم معمولا به صورت ثابت تو همه نقشه هست. پس ارتفاع سقف تیرچه معمولا یا 25 یا 30 سانته که توی نقشه برای ما 30 سانت داده. حالا میریم توی قسمت نقشه تیرهامون. تو اون طبقه‌ای که هستیم، مثلا اینجا طبقه اول، این تیرها ارتفاعشو بهمون داده. ارتفاع این تیره چقدره؟ 50. حالا 50 منهای ارتفاع سقفی که 30 ازش کم کنیم میشه ارتفاع آویز ما، یعنی قسمت پایین تیر که از زیر سقف ما آویزون میمونه میشه 20 سانت. پس آویز این تیره میشه 20. برای تیرهای دیگه هم به همین صورت محاسبه میکنیم. مثلا این یکی تیر آویزش چقدر میمونه؟ میشه 40 منهای 30 میشه 10. آویز این تیره میشه 10 سانت. پس برای هر کدوم از این تیرها آویزش رو محاسبه میکنیم و بعد میریم برای قالب بندی آویز تیرهامون. برای اجرای آویز تیر هم میتونیم از قالب فلزی استفاده کنیم هم از قالب چوبی استفاده کنیم. اگه بخوایم از قالب فلزی استفاده کنیم و کفی تیر ما هم قالب فلزی باشه، مثلا تو این تصویر همونجوری که میبینید کفی زیر تیر ما یه قالب 50، یعنی عرض تیر ما 50 بوده. آویز تیر ما 10 سانته. پس ما میام یک کنج صفر اینجا قرار میدیم و بعد روی این کنج صفر یه قالب 10 سانتی قرار میدیم. اینجوری آویز این تیره الان میشه 10 سانت. اگه نیاز به آویز مثلا 20 داشتیم به جای قالب 10 از قالب 20 استفاده میکردیم. الان تو این تصویر هم میبینید اینجا قالب 50 داریم و بعد کنج صفر و بعد هم قالب 10 سانتی به عنوان آویز تیر ما هست. توی این که تصویر به جای کنج صفر از کنج 10 در 5 استفاده شده. دلیلش هم این بوده که ما اینجا یک قالب 50 سانتی داشتیم و بعد یک کنج 5 در 10 قرار دادیم، اینجا هم یک کنج 5 در 10 قرار دادیم. پس 5 سانت از این ور 5 سانت از این ور به قالب 50 اضافه شده. پس این عرض تیر میشه 60 سانت. ارتفاع آویزش چقدره؟ 10 سانت. پس ما برای اینکه بتونیم عرض 60 سانت رو برای این تیر درست کنیم اومدیم از قالب 50 استفاده کردیم و بعد دو تا کنج 5 در 10 استفاده کردیم. اینجوری این قسمت پایینش میشه 60 سانت.
چون قالب‌های فلزی مدولار ابعاد استانداردش دیگه نهایتاً اینجا 50 سانتی داره. حالا مثلا اگه 50 بود 70 عرض تیر ما، خب این قالبه رو برعکس میکردیم، 10 سانتی رو این ور مینداختیم، اینم 10 سانتی این ور، در نتیجه عرض تیر ما میشد 70 و ارتفاع میشد 5 سانت که میتونیم از کنج 10 در 10 هم استفاده کنیم. خب این بستگی داره که شما تیرتون به چه شکل باشه. به هر شکلی باشه شما میتونید توسط قالب‌های فلزی این ابعاد رو در بیارین. یه خوبی که این کنجای 5 در 10 دارن به جای کنج 0 اینه که این لبه تیر شما کرو میشه، یکم منحنی میشه. یعنی شما وقتی این قالب‌ها رو باز می‌کنید از پایین تیرتون می‌بینید که یکم لبه منحنی داره و جلوه خیلی بهتری داره. مثلا اگه بخواید گشت کاری انجام بدین، این کنج تیر شما خیلی کنج خوبی در خواهد اومد. پس در حالت کلی برای قالب فلزی شما میتونید هم از کفی هم از آویز فلزی استفاده کنید و تیرتون اینجوری در بیارید. اگه برای قالب کفی تیرمون از چوب استفاده کردیم و میخوایم برای آویز هم از چوب استفاده کنیم، دقیقاً عین همون روش ساخت کفی تیر آویز تیرامون هم میسازیم. یعنی چوب های روسی 10 سانتی یا 15 سانتی میان کنار هم دیگه، بستگی به آویز داره. اگه آویز شما 10 سانته یه دونه چوب میخوره، اگه 20 دو تا چوب 10 سانتی میخوره رو هم دیگه و آویز 20 رو به شما میده. اگه مثلا آویزتون 25 یه چوب 10 و یه چوب 15 رو هم دیگه قرار میگیرن و آویز 15 رو به شما میدن و بعد هم مثل ساخت کفی این چوب ها رو پشتش قرار میدید و میخ میکنید. بنابراین آویز شما ساخته میشه. این آویز چوبی میاد روی این 4 تراش قرار میگیره و میچسبه به این کفی تیر شما. برای اینکه بتونن این آویز رو مهار کنن، یه چوب به صورت طولی میاد اینجا پشت این قرار میگیره روی 4 تراشا و اینا میخ میشن که بهش میگن پشتکوبی پایین. یعنی قسمت پایین این آویز تیر رو این مهار میکنه. اگه اینجا دقت کنید این گیر میکنه به پشت این آویزه و دیگه اجازه نمیده بتون این آویز رو هل بده به سمت راست. مثلا قسمت بالاش هم یه چوب به صورت اوریب میخوره که معمولا توی کارگاه بعضیا بهش میگن بالک. معمولا این چوب 30 یا 40 سانتیه که میاد قسمت بالای آویز چوبی رو میگیره و 2 عدد میخ میخوره، یک قسمت پایین به این 4 تراشه، یکم قسمت بالا به قسمت بالای آویز تیر. به این پشتکوبی بالا هم میگن. بنابراین این 2 تا پشتکوبی ها قسمت پایین و قسمت بالای این آویز رو کاملا نگه میکنن. علاوه بر این 2 تا پشتکوبی ها میان این قسمت سیم میندازن دور این چوبه و این سیم رو میبرن داخل به این آرماتور تیر میبندن و همزمان یک اسپیسر هم قرار میدن که وقتی این چوب رو محکم میکنن فاصلش کاملا تنظیم بشه. این سیم هم بتونه چوب رو کاملا محکم نگه کنه و هم کاور 5 سانتی رو برای ما حفظ کنه. به این صورت این آویز تیر ساخته میشه. یه روش دیگه که میتونه استفاده کنید ترکیب آویز فلزی با این کفی چوبیه. الان ما اینجا کفی چوبی داریم ولی از آویز قالب فلزی استفاده میکنیم. خب آویز ما مثلا اینجا 20 سانت میاد روی این 4 تراشه قرار میگیره و میچسبه این کفی تیر ما. برای اینکه مهار کنیم این آویزو باز هم مثل همون قالب چوبی 2 تا پشتبند میخوره بهش. یه پشتبند پایین که به صورت طولی است، این تخته‌ای که شما میبینید اینجا کاملا میچسبه قالب فلزی و میخ میشه به همین چوب‌های 4 تراش. پس این قالب فلزی رو از پایین نگه میکنه که فشار بتون اینو هل نده به این سمت. قسمت بالاش هم پشتبند بالا قرار میگیره، میره پایین این قالب فلزی و از پایین هم اینجا میخ میشه. اینجوری این چوب جلوی انحراف این قالب فلزی ناشی از فشار بتون رو میگیره. پس میتونیم از قالب فلزی هم به عنوان آویز قالب های چوبی استفاده کنیم. از قسمت داخل هم اینجا اسپیسر قرار میدم و با سیم قالب بندی قالب فلزی رو به آرماتور تیر کاملا محکم میکنم. پس میتونیم از قالب فلزی هم به عنوان آویز تیر به این صورت استفاده کنیم. این پایین هم اگه دقت کنید روی این سقفه اینجا یه آویز چوبی داره میبینید. دقیقاً 2 عدد چوب 10 سانتی روسی کنار هم دیگه قرار گرفتن و با این چوب های پشت بندشون کاملا محکم میشن و این آویز ساخته میشه. تو این پروژه همونجوری که میبینید از چوب روسی به عنوان قالب آویز استفاده شده. قسمت بالا از این چوب ها به عنوان پشت بند استفاده شده که میتونه این آویز رو سر جای خودش نگه کنه. قسمت داخل این سیم رو داریم میبینید که این سیم میاد پشت این آویز قرار میگیره و به آرماتور طولی تیر وصل میشه. ما بینشون هم میتونید یه اسپیسر 5 سانتی قرار بدید. وقتی این
پشتبند پایین و پشتبند بالا کامل وصل بشه دیگه فشار بتون نمیتونه این آویز رو منحرف کنه. همونطوری که میبینید من اگه با این اهرم فشار بدم کاملا این آویز سر جای خودش محکم نصب شده. اینجا از قالب فلزی استفاده شده. قالب فلزی هم دقیقا عین اون قالب چوبی در قسمت پایین پشتبند پایین و در قسمت بالا پشتبند بالا داره که پشتبند بالا میاد زیر لبه قالب فلزی قرار میگیره. الان اگه من فشار بدم میبینید که کاملا این آویز سر جای خودش محکم شده و برای قالب فلزی هم باز به همون صورت قالب چوبی از این سیمای قالب بندی استفاده میکنیم و توی سوراخ اهرم قالب فلزی نصب میشه. همونجوری که توی تصویر میبینید سر اسپیسرها شکسته و به واسطه کیفیت پایین اسپیسر هست. سعی کنید موقع خرید اسپیسر حتما از کیفیت خوبش استفاده کنید چون شکستگیش باعث میشه شما دوباره کاری انجام بدید. پشتبند بالا رو میبینید که از بالا میره زیر لبه قالب فلزی، از پایین هم کاملا به این چوب‌های چارتراش میخ میشه. با این روشی که بهتون توضیح دادم میبینید که آویز تیرها رو خیلی راحت میشه انجام داد.